درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز براتون در نظر گرفتم آموزش شمع خونه درختی کریسمس هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. قسمت دوم آموزش ست کریسمس خونه درختی کریسمس هست که امروز آموزش رو براتون میذارم. برای درست کردن این خونه درختی کریسمس قالب سیلیکونی این خونه درختی میشه. این نگاه کنین. قبل از استفاده حتما خوب بشورید، با دستمال تمیز کنید و بعد فتیل گذاریش رو انجام بدید. این فتیلش بچه من از فتیله نسوز استفاده میکنم که هم دیرسوزه و همین که سوخت خوبی به من میده. رنگ ها هستن که رنگ مایع سبز پررنگ و رنگ مایع سبز کمرنگ. دوتا رو باید با هم دیگه استفاده کنیم که بهتون میگم. قیچی، سوزن، نگهدارنده و پارافین ها. سویا وکس معمولی یا ایرانی که درصد چربیش کمتره، سویا وکس خارجی که درصد چربیش بالاتره. هر دوتا رو یک لیوان کاغذی به نسبت مساوی استفاده میکنیم. میذاریم به طریق بنماری که ذوب بشه. ببینیم بچه‌ها، پارافین داره به طریق بنماری ذوب میشه داخل یه ظرف شیشه کوچیک‌تر و اون داخل یه ظرف بزرگتر فلزی و آب جوش هم داخلشه. نگاه کنین روی گاز المنت روی درجه بین 4 و 5. ببینید فتیله رو من از این سوزن ردش کردم. حالا این فتیله گذاریش رو انجام میدم. این قالب رو به این صورت بازش میکنم. قسمت وسطش میشه همین اول شمعمون، یعنی قسمت بالای درختمون. میندازم سوزن رو از این ور در میارم. دوستان بهتره که برای این قالب های سیلیکونی که شمعمون قطرش تقریبا بیشتره و ارتفاعش هم زیاده، از فتیله های 24 تا 26 نخه استفاده کنیم که وقتی روشن میکنیم زود خاموش نمیشه و حفره هم ایجاد نمیشه. تو این فاصله که پارافین ذوب بشه من ترکیب رنگ رو بهتون بگم بچه ها. ببینین کلا رنگ های مایع رو قبل از استفاده حتما خوب هم بزنین چون تنشین میشه. بعد این رنگ سبز پررنگ، این کم رنگ، اگه به تنهایی اینو استفاده کنین این یه سبز خیلی کم رنگی بهتون میده. اگه به تنهایی اینو استفاده کنین خوش رنگ نمیشه. ترکیب دوتا با هم دیگه رنگ بهتری رو بهمون میده. پس اول داخل لیوان کاغذی ترکیب رنگ رو انجام میدم. ببینید نصف پیمانه سر همین رنگ مایع رو برداشتم میریزم داخل لیوان کاغذی. این سبز کم رنگ رو کمتر از اون میریزم. حالا دوتا رو با این وسیله چوبی خوب هم میزنم که اینجا ترکیب رنگم انجام بشه. اون رنگی که میخوام و دلخواه من هستش به دست بیارم، بعد بریزم داخل پارافین. حالا بعد میام نگاه میکنم اینو روی این وسیله چوبی میکشم. میگم که باز بستگی به شما داره و این چیز سلیقه‌ایه. به نظر من این رنگ قشنگیه، نه کم رنگ نه پررنگ. اگه باز کم رنگ تر از این میخواین پس اینو باید بیشتر بریزین. اگه نه میخواین پررنگ تر باشه این پررنگ رو باید بیشتر بریزین. الان این رنگش قشنگه. حالا اینو میریزم داخل پارافینم که روی گاز هست. قبل از اینکه پارافین رو بریزم داخل قالب، بعد از فتیله گذاری با سشوار اینو قشنگ باز میکنم و کل قالب یعنی قسمت داخلش رو گرما میدم که گرمای این قالبم با گرمای پارافین تقریبا یکی بشه. حتما یادتون نره که سشوار حتما بگیرین بچه ها این قالبتون. بعد از اینکه سشوار گرفتم حالا این دو طرف قالب رو با چسب برق یا با چسب پنج میبندم. فقط دقت داشته باشین که بچه ها دو طرف لبه ها با همدیگه مماس باشه، یعنی فاصله نداشته باشه، بسته بشه. این رنگ داخل این پارافین خوب حل شد. حالا میریزم
داخل لیوان کاغذی. اینم که خوب با چسب پن محکمش کردم. حالا میریزم داخل این قالب. یه مقدار میریزم، یه تکونی میدم. قسمت بالاشم با نگهدارنده فیکسش میکنم. اول بچه‌ها پهلوشو ببینین چند تا با این وسیله چوبی بزنین که هواگیری بشه. خیلی آروم این کار رو انجام بدین. فقط اینکه بهش زمان بدین، 3 ساعت 4 ساعت بذارین کاملا خشک بشه، اون وقت از داخل قالب خارج کنین. خب بچه‌ها ببینید این دیگه گود نیفتاد که من گودگیریشو انجام بدم. نگاه کنین. اما اگه برای شما گود افتاد، من گودگیری رو توی شمع گوزن یاد دادم، میتونین بعد برید ببینید. الان دیگه سرد شده و از گذشت 3 ساعت اول چسباشو باز میکنم. اینم از خونه درختی که از داخل قالب در آوردم. ببینیم پنجره داره، یه مقدار کادوهای کوچولو این پایین هستش، یه در ورودی داره. این دیگه به سلیقه خودتون میتونین با رنگ اکریلیک طلایی یا قرمز تزیینش کنین. اضافه فتیله رو من میزنم از پایین و بالا. حالا میخوام اینو یه مقدار بهش رنگ و لعاب بدم بچه. حالا یه مقدار طلایی رو میریزم. حالا بچه ها ببینین این قسمت ستاره که قسمت بالاش هستش طلایی رنگ بشه حتما، ولی بعد بقیه جاها دیگه با سلیقه‌ای. این کادوها که قسمت پایین هستن رو طلاییش میکنم. ببین قلمو رو حالت ضربه‌ای بهش بزنیم، همه قسمتاش رنگ میگیره. وقتی که اینو حالت ضربه‌ای زدیم نگاه کنیم. الان اینجا من میخوام اینو رنگ کنم. حالت ضربه‌ای بهش بزنین. رنگ اکریلیک خاصیتش اینه که سریع خشک میشه. اینو همه قسمتاشو بزنین به همین صورت. اون وقتی که تموم شد کارتون با قلمو به این صورت روش بکشید. خب حالا پنجره ها رو میخوام آبی رنگ کنم. درم رنگ قهوه‌ای.
دوستان عزیزم، آموزش امروز خونه درختی کریسمس هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوال هم اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.